دوستان عزیز السلام علیکم. در این ویدیو 5 لغات داریم که با یاد گرفتن این لغات حرف زدن به زبان انگلیسی آسانتر و محاوره سریعتر خواهد شد. دوستا اگر ما want to را با شخص اول، دوم، سوم یعنی I, we, you, they, he, she و it استفاده کنیم می توانیم با اضافه کردن عمل مورد ضرورت خود جمله را مکمل کنیم. مثلا اگر ما با I want to یعنی عمل اضافه کنیم watch، ما اینجا بعض مثال ها را آوردیم، شما می توانید که مورد ضرورتتان عمل استفاده کنیم. I want to watch، من می خواهیم ببینم، جمله را تکمیل می توانیم. ما می توانیم که با اضافه کردن اسم جمله را واضح تر بسازیم. طور مثال I want to watch the television، جمله ما واضح تر میشه. و می توانیم همچنان وقتش هم واضح کنیم tonight. I want to watch the television tonight. کلمه بعدی ما we شخص اول جمع میتونیم که ما we want to ما میخواهیم we want to play. چی میخواهیم؟ we want to play میتونیم که ایناله با اضافه کردن اسم فوتبال. شما هر چیز میتونیم بیاریم که ما فوتبال و وقتش هم میتونیم اضافه کنیم today. میبینیم دوستا که want to ما میخواهیم هر چیز ضرورت داشته باشیم. I want to watch، I want to play یا هر عملی که باشه میتونیم که want to استفاده کنیم. خب you شخص دوم است. You want to study چی؟ English. وقتش هم اضافه میکنیم next year. حالا اگر ما next year یا English نمیگیم جمله نامکمل نیست، جمله با معناست. They شخص سوم است، جمع است. They want to fly، جمله را واضح تر میتونیم بسازیم. کجا میخواین پرواز کنن؟ میتونیم که بگیم to Dubai. They want to fly to Dubai. حالا اگر میخوایم که واضح تر باشه میتونیم وقتش هم بگویم in holidays. چی وقت؟ in holidays، در تعطیلات یا در رخصتی های خود. He شخص سوم he wants to، ما میفهمیم که وقت he she it حرف عمل به خود اسم میگیره، از او خاطر he wants to jump. جمله تکمیل است، ما میتونیم he wants to jump بگویم یا هر عملی که باشه میتونیم درباره از او شخص گفتگو کنیم یا حرف بزنیم. خب اضافه واضح تر میکنیم جمله را. he wants to jump down in the pool، او میخواهد جمپ کند به حوض آببازی. she wants to ما مثال کوک آوردیم. she wants to cook what یا cook چی رو میخواه که بپزه؟ rice. میتونیم بگویم میتونیم نگویم. she wants to cook یا she wants to cook rice. حالا وقتش هم میتونیم بگویم she wants to cook rice for lunch. بعدی it wants to drink میتونیم واکنیمش more milk یا شیر بیشتر میخواد بنوشد. در درس های پیش خود گفته بودیم که it میشه، ما میتونیم it برای حیوانات کوچک استفاده کنیم. it wants to drink more milk. میریم عقب لغت بعدی. دوستا شما میتوانید نظریاتتان را درباره درس‌های ما با ما از طریق کامنت شریک بسازید تا ما بتوانیم ویدیوهای خوبتر با مورد ضرورتتان بسازیم. تشکر. لغت بعدی have to. دوستا وقتی که have به شکل عمل خاص استفاده میشه معنایش داشتن میباشه، ولی وقتی have to با to استفاده کنیم به شکل model verb میباشه و model verb طوری که ما یادآور شدیم همیشه به یک لغت خاص ضرورت داشته باشه که یک لغت عمل خاص باید با خود داشته باشه تا باشه که جمله تکمیل شود. اما مثال های را که ما یادآور شدیم قبلا بیاین ببینیم که آیا میتونیم لغات با have to استفاده کنیم. لغت اول ما I have to watch. پیش چی خوانده بودیم دوستا؟ I want to watch، ما میخوایم ببینم. وقتی که با have to بگویمش I have to watch به معنای ما باید ببینم. have to به معنای باید، یکی must است حتما، یکی باید. اینجا have همراه to به معنای داشتن نه ولی به معنای باید میشه و مدل ورب از دوستا. I have to watch the television tonight. میبینین دوستا
عمود جمله را که ما بالا استفاده کردیم ما همچنان میتونیم که بجای want to have to را بیاریم have to استفاده کنیم. معنای جمله همچنان درست است. I have to watch. شما در وقت محاوره یا گفتگو میتونین همراه have to هر لغت عمل را که ضرورت داشته باشین میتونین اضافه کنین. دوم we have to play football today. دوستا میبینین که کدام فرق نام در جمله درست است با want to و با have to همچنان. You have to study English next year. تو باید بعدی انگلیسی بخوانی. They have to fly to Dubai in holidays. با وقت ما they want to گفتیم they want to fly to Dubai و میخواهند به دبی پرواز کنند. وقت با have to میگیم they have to fly و باید به دبی پرواز کنند. و they شخص سوم است. همچنان he has to یادآور شم دوستا که با شخص سوم have به has تبدیل میشه. همچنان ما میبینیم که با she و it همچنان به has تبدیل شده. میگم he has to jump down in the pool. جملات همیش با مو شکل که پیشتر یاد باقی من دوستا هم ما لغت خود از want to به have to تبدیل کردیم و جمله مکمل است و در جمله کدام تغییر نمیه، صرف در معنایش تغییر میه که want to خواستن و have to باید. و همچنان she has to cook rice for lunch. ما میتونیم همچنان it has to drink more milk. این دوستا که have to یک لغت بسیار مهم هم است. ما میتونیم که هر وقت از این استفاده کنیم و اکثریت اوقات بسیار به صورت عموم have to استفاده میشه. میریم به طرف لغت like to همچنان مدل ورب می باشد، نه عمل خاص. از این رو ما به یک ورب یا عمل خاص نیاز داریم که جمله ما مکمل تر شود. و I like to به معنای من دوست دارم. I like to watch the television tonight. ما صرف لغت مدل وربش دوستا از have to با like to میتونیم like to را استفاده کنیم. من دوست دارم امشب تلویزیون ببینم. و we like to play football today. ما دوست داریم امروز فوتبال ساتری کنیم. و you like to study English next year. شما میخواهید بعد انگلیسی تدریس کنید یا بخوانید. یادآور شم دوستا که study با معنای تعلیم یافتن یا وقتی که ما در یک جای میآموزیم درس میخوانیم یا خواندن با معنای learning نیست که I learn. با معنای که study وقتی که ما در پانتون و یا در مکتب باشیم با study میگن برش. They like to fly. خب ما fly با want to و have to استفاده کردیم. همچنان میتونیم بگیم که they like to fly to Dubai in holidays. آنها دوست دارن پرواز کنند به دبی در روزهای تعطیلی خود. و شخص سوم به خود اسم میگه طور معمول he likes to jump down in the pool. او میخواهد یا او دوست دارد که جمپ بزند پایین به حوض آبازی. She likes to cook rice for lunch. همچنان ما دیجا با she اسم میگیرم لغت عمل ما و بعدیش it likes to drink more milk. دیدیم دوستان که ما سه لغت مختلفه want to, have to, like to. این سه لغت به شکل مدل ورب از استفاده کردیم و جملات طبق ضرورت خود ساختیم. شما میتوانید که لغات عمل خاصه مثل watch, play, study, fly, jump, cook, drink این لغات میتونید طبق ضرورتتان هر لغتی که باشه یا در وقت گفتگو با هر لغتی که ضرورت داشتین میتونین که با این لغات را که امروز میآموزیم استفاده کنین و همچنان بسیار طور عموم استفاده میشه و در محاوره بسیار خوب است. میریم طرف لغت بعدی. لغت بعدی ما can به معنای توانستن می باشند و حالت خود را با شخص اول، دوم و سوم تغییر نمی دهند دوستان. این مدل ورب ما با he, she و it که شخص سوم می باشند حالت خود تغییر نمی ده دوستان. ببینیم که آیا مثل want to, have to, like to
همچنان can با همون جملاتی که ما ساخته بودیم معنای درست میدهد یا نه. I can watch the television tonight. من میتوانم امشب تلویزیون ببینم. We can play football today. ما میتوانیم امروز فوتبال ساعتری کنیم. You can study English next year. تو یا شما میتوانید سال آینده انگلیسی بیاموزید. They can fly to Dubai in holidays. آنها میتوانند در روز رخصتی های خود یا روز تعطیلی های خود به دبی پرواز کنند. He can jump down in the pool. او میتواند به حوض آبازی جمپ بزند. توانستن. can یعنی توانستن. She can cook rice for lunch. نگفتنم اونا دوستا که lunch غذای چاشته میگه. She can cook rice for lunch. او میتواند برای غذای چاشت برنج بپزد. It can drink more milk. او میتواند شیر بیشتری بنوشد. دیدین دوستا can حالت خود با he, she و it اس به خود نگرفت. ذهن نشین کنین که can به خود اس نمیگیره. مادل ورب can. بعض مادل ورب هاست که وقتی که ما با he, she و it استفاده میکنیم به خود اس نمیگیره دوستا. همچنان لغت بعدی ما همچنان اس نمیگیره. بیاین ببینیم کدام. لغت بعدی ما will به معنای اراده و عملی که ما در آینده نزدیک انجام میدهیم یا انجام خواهیم داد اشاره میکنن. با شخص اول دوم و سوم طوری که گفتیم دوستا حالت خود تغییر نمیده. طوری که گفتیم که will اراده و عملی که ما در آینده نزدیک انجام دادن استیم اشاره میکنن. بیاین ببینیم که در جملات چی معنا میده. I will watch the television tonight. من امشب تلویزیون خواهم دید. در آینده نزدیک که tonight اشاره میشه. We will play football today. آینده نزدیک است که ما امروز فوتبال ساعتری خواهم کرد. You will study English next year. شما سال بعدی یا سال آینده انگلیسی خواهد آموخت. They will fly to Dubai in holidays. آنها در روزهای تعطیلات خود به دبی پرواز خواهم کرد یا خواهد کردند. ببخشید از خاطر که جمع است. They آنها. He will jump down in the pool. او به حوض آبازی خیز یا جمپ خواهد کرد. She will cook rice for lunch. او برای غذای چاشت برنج خواهد پخت. It will drink more milk. او شیر بیشتر خواهد نوشید. ما دیدیم دوستا که will از simple future است که ما انشالله باز درس های بعدی است که simple future. حالا این لغت در اینجا از خاطر آوردم که 5 لغات هستن دوستا که با آموختن این 5 لغات میتونین که هر حرف عمل استفاده کنین و در گفتگو و محاوره استفاده کنین. یک بار تمام لغات با معنایش با هم میخوانیم. want to خواستن. have to باید. like to دوست داشتن. can توانستن. will اراده. درس امروزی خود دمیجه و پایان میرسانیم. تا درس های بعدی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.